این جوان آمد پیش پدر. اولا علی اکبر را 18 ساله تا 25 ساله نوشتند، یعنی حد اقل 18 سال، حد اکثر 25 سال. میگه اینها خرج علی ابن الحسین، علی ابن الحسین از خیمگاه امام حسین خارج شد برای جنگیدن. باز اینجا راوی میگه و کان من اصبح الناس خلقا، این جوان جزو زیباترین جوانان عالم بود، زیبا، رشید، شجاع. فاستأذن اباه فی القتال، از پدر اجازه گرفت که بره بجنگ. فاذن له، حضرت بدون ملاحظه اذن داد. در مورد قاسم ابن الحسن حضرت اول اذن نمیدادن و بعد مقداری التماس کرد تا حضرت اذن دادن، اما علی ابن الحسین که آمد چون فرزند خودش هست تا اذن خواست حضرت گفتن که برو. ثم نظر الیه نظر یائس منه، یک نگاه نومیدانه‌ای به این جوان کرد که داره میره میدان و دیگه بر نخواهد گشت. و ارخا علیه السلام عینه و بکا، چشمش رو رها کرد و بنا کرد اشک ریختن. یکی از خصوصیات عاطفی دنیای اسلام همینه ها، اشک ریختن. حوادث عاطفی، پدیده‌های عاطفی خیلی آسانه. شما زیاد می‌بینید در غزایا که حضرت گریه کردن. گریه، این گریه جزع نیست، این همون شدت عاطفه است، چون اسلام این عاطفه رو رشد می‌دهد در فرد. حضرت بنا کردن گریه کردن. بعد این جمله رو فرمودن که همه شنیدید. ثم قال اللهم اشهد، خدایا خودت گواه باش، فقد برز الیهم غلام، جوانی به سمت اینها رفته است برای جنگ، اشبه الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک. یک نکته‌ای در اینجا هست که من به شما عرض بکنم. ببینید امام حسین در دوران کودکی محبوب پیغمبر بود، خود او هم پیغمبر رو به نهایت دوست می داشت. حضرت 6-7 ساله بودن که پیغمبر از دنیا رفته است. یک چهره پیغمبر به صورت یک خاطره بیزوالی در ذهن امام حسین مونده است و عشق به پیغمبر در دل او هست. بعد خدای متعال علی اکبر را می دهد به امام حسین. وقتی این جوان یه خورده بزرگ میشه یا به حد بلوغ میرسه، حضرت می‌بیند که درست چهره پیغمبر است. همون قیافه‌ای که اینقدر به او علاقه داشت، اینقدر عاشق او بود، حالا این به جد خودش شبیه شده است. حرف میزند، صدا شبیه صدای پیغمبر است. حرف زدن شبیه حرف زدن پیغمبر است. اخلاق شبیه اخلاق پیغمبر است. همون بزرگواری، همون کرم، همون شرف. هر وقتی که ما دلمون برای پیغمبر تنگ میشد به این جوان نگاه میکردیم. این جوان رفت به میدان. فصاح و قال یا ابن سعد قطع الله رحمک کما قطعت رحم. بعد نقل میکند که حضرت رفت میدان، جنگ بسیار شجاعانه‌ای کرد و دشمن رو تار و مار کرد، عده زیادی از افراد دشمن را. بعد برگشت و گفت تشنه هستم و تا رفت دوباره به طرف میدان. وقتی که اظهار آتش کرد حضرت به او فرمودند که عزیزم یک مقدار دیگه برو بجنگ، طولی نخواهد کشید که سیراب خواهی شد از دست جدت پیغمبر. چون این جمله رو امام حسین به علی اکبر فرموده بودن، لذاست که علی اکبر در اون لحظه آخر صداش بلند شد، عرض کرد که نادا یا ابتا علیک السلام، پدرم خدا حافظ، هذا جدی رسول الله. یقرؤک السلام، این جدم پیغمبر است، به تو سلام میفرستد. و یقول عجل القدوم علینا، میگوید بیا به سمت ما.